سلام به همه عاشقان فوتبال، سلام به همه فوتبال دوستان. خیلی خوش اومدید به کانال خودتون، به کانال دوستان فوتبالی خیلی خوش اومدید. توی این ویدیو ما می‌خوایم در مورد حساس‌ترین جذاب‌ترین بازی سال، یعنی فینال لیگ قهرمانان اروپا بین اینتر میلان و پاریس سن ژرمن صحبت کنیم و بازی که روز شنبه قرار برگزار بشه تو ورزشگاه آلیانس آرنا و باید ببینیم که چه نتیجه قرار رقم بخوره و همه عاشقان فوتبال دوستان منتظرن که این بازی شروع بشه و منم خیلی منتظرم که مشتاقم که این بازی شروع بشه. مخصوصا برای ما ایرانی‌ها این بازی جذابیت ویژه‌ای داره به خاطر وجود مهدی طارمی توی ترکیب اینتر میلان و بریم که یه سری اطلاعات رو در مورد این بازی بدیم و پیش‌بینی خودمون هم بگیم که این که از این دو تیم قراره قهرمان میشه. توی این ویدیو قبل اینکه ما پیش‌بینی خودمون رو در مورد قهرمان لیگ قهرمانان 2025 بگیم، یه سری اطلاعات رو میدیم و این اطلاعات رو با خرافه این مقدار ترکیبش میکنیم و البته من آدم خرافه پرستی نیستم، ولی میخوایم برای اینکه ویدیو یه ذره جذاب بشه یه سری اطلاعات رو بدیم و اینا رو میگم به حالت خرافه گونه نگاه کنیم و بر اساس این مدل بیایم پیش بینی کنیم که کدوم تیم قراره قهرمان لیگ قهرمانان 2025 بشه. ما قبلا فقط یه ایرانی داشتیم که در واقع فینال لیگ قهرمانان صعود کرد، علی دایی بود که با بایر مونیخ در واقع رفت فینال لیگ قهرمانان و جلوی منچستر یونایتد کامبک خوردن و یعنی برای فینال لیگ قهرمانان برای ما ایرانی‌ها خوشیوم نبوده و اگه بخوایم به حالت خرافه‌گونه به نگاه کنیم پاریس سن ژرمن باید قهرمان لیگ قهرمانان اروپا بشه و ما میگیم برای ما ایرانی خوشیوم نبوده و اونجا به علی دایی در واقع فرصت بازی نرسید. اینجا هم حالا ممکنه به مهدی طارمی فرصت بازی نرسه، باید ببینیم حالا چه اتفاقی قرار بیفته و آیا اینزاگی به مهدی طارمی بازی میده یا نه. و ما میخوایم یه سری اطلاعات رو بدیم و مطمئنم که این اطلاعات هم در واقع برای شما جالب خواهد بود و این اطلاعات رو من درآوردم و میگم و اینا رو یکم میگم به حالت خرافه‌گونه نگاه میکنیم و در نهایت میگیم که کدوم تیم در واقع قهرمان لیگ قهرمانان اروپای 2025 میشه. اول در مورد ورزشگاه آلیانس آرنا صحبت کنیم که آلیانس آرنا فقط یک بار میزبان فینال لیگ قهرمانان بوده که چلسی و بایر مونیخ بود که چلسی تونست تو ضربات پنالتی در واقع بایر مونیخ رو شکست بده و این در واقع دومین میزبانی ورزشگاه آلیانس آرنا هست. و در مورد اینتر هم بگم که ورزشگاه آلیانس آرنا برای اینتر خوشیوم بوده، تقریبا میشه گفت 4 بار بازی اخیر اینتر توی ورزشگاه آلیانس آرنا 1-1 شکست و 2 تا برد بوده و برد 3-2 که مقابل بایر مونیخ هم داشتن و همه شما به یاد دارین که در واقع امسال توی 2025 در واقع تونستن تو ورزشگاه آلیانس آرنا تو بازی رفت 3-2 در واقع بایر مونیخ رو ببرن و ورزشگاه آلیانس آرنا تا حدودی میشه گفت برای اینتر خوشیومه. حالا ما بریم یه سری اطلاعات دیگه هم بدیم، مطمئنم این اطلاعات برای شما جالب خواهد بود. کشور آلمان تا الان 9 بار میزبان فینال لیگ قهرمانان بوده و ما میخوایم در واقع به اون فینال‌های اشاره کنیم که یه سمت قضیه در واقع یا تیم فرانسوی یا تیم ایتالیایی یا هر دو طرفن و اگه بخوایم مجموع اینا رو جمع کنیم 3 بار در واقع تیم‌های فرانسوی فینالشون توی آلمان برگزار شده و 3 بار هم تیم‌های ایتالیایی فینالشون توی آلمان برگزار شده و آمار این به این صورته که از این 3 تا فینالی که فرانسوی‌ها داشتن 2 بار شکست خوردن و 1 بار در واقع تونستن فینال رو ببرن. ولی اون طرف قضیه خیلی جالبه که هر باری که در واقع تیم‌های ایتالیایی فینالشون توی آلمان برگزار شده هر بار شکست خوردن، یعنی هر 3 بار هم در واقع شکست خوردن و تیم‌های ایتالیایی هر بار فینالشون توی آلمان برگزار شده تا الان شکست خوردن و از تیم‌های فرانسوی هم فقط 2 بار شکست خوردن، 1 بار در واقع برنده شده. یعنی آمار برای فرانسوی‌ها خیلی بهتر از ایتالیایی‌ها بوده. ایتالیا هر 3 بارشون رو باختن ولی فرانسوی‌ها حداقل 1 برد رو داشتن. خب این یه نکته اطلاعات جالب که تا اینجا کفه ترازو به سمت پاریس سن ژرمن اگه بخوایم به حالت خرافه‌گونه نگاه کنیم. اما بریم در واقع آمار ایتالیایی‌ها رو ببینیم، فینالایی که توی آلمان داشتن. یوونتوس 2 بار در واقع فینالش رو توی آلمان برگزار کرده، 1997 و 2015 که یه بارش تو المپیک برلین بوده و یه بارش هم تو المپیک مونیخ بوده و یه بارم میلان بوده سال 1993 که تو المپیک مونیخ بوده. یعنی این المپیک در واقع ورزشگاه المپیک برای در اون کلمه المپیک و واژه المپیک برای کلا ایتالیایی‌ها یک واژه خیلی بدیوم و
یک واژه در واقع خیلی شومه، یعنی هر بار که اینا تو المپیک فینالشون رو برگزار کردن باختن. میلان سال 1993 و یوونتوس هم 1997 و 2015 در واقع فینالشون رو توی المپیک برلین و المپیک مونیخ برگزار کردن و هر سه بار هم باختن. اما در مقابل تیم‌های فرانسوی در واقع رنس بوده که توی اشتوکات بازیشو برگزار کرده، یعنی توی مونیخ نبوده بازی، توی اشتوکات بوده و باخته به رئال مادرید. و موناکو بوده که توی گلزنکرشن در واقع بازی کرده و جلوی پورتو باخت که 3-0. اون بازی رو فکر کنم شما به یاد داشته باشین که 3-0 پورتو تونست موناکو رو شکست بده. ولی نکته جالب اینجاست که تنها تیم فرانسوی که تونسته قهرمان لیگ قهرمانان اروپا بشه مارسی بوده. تا الان فقط یه تیم فرانسوی تونسته قهرمان لیگ قهرمانان اروپا بشه و اونم مارسی بوده. و نکته جالبش اینه که سال 1993 جلوی تیم ایتالیایی بوده. سال 1993 جلوی تیم ایتالیایی بوده که همون میلان بوده که ورزشگاه المپیک مونیخ، یعنی توی مونیخ برگزار. درسته الان فینال لیگ قهرمانان توی آلیانس آرناس، توی المپیکو نیستش، ولی نکته جالبش اینه که تنها تیم فرانسوی که در واقع قهرمان لیگ قهرمان اروپا شده مارسی بوده که 1993 یه تیم ایتالیایی رو شکست داده. کجا شکست داده؟ توی مونیخ شکست داده. نه، شهر مونیخ برای ایتالیایی‌ها خوشیوم نبوده، ولی در عوض برای فرانسوی‌ها خوشیوم بوده و در واقع آخرین تیمی که در واقع قهرمان لیگ قهرمان اروپا شده از فرانسه مارسی بوده و بعد مدت ها پاریس سن ژرمن در واقع فینالش رو قراره توی مونیخ برگزار کنه و باید ببینیم که آیا یه تیم فرانسوی دیگه بعد مارسی قهرمان لیگ قهرمان اروپا میشه یا نه. الان هم اینتر میلان با یه تیم فرانسوی داره توی شهر مونیخ، فقط ورزشگاهشون فرق داره، یعنی توی المپیک نیستش، توی آلیانس آرنا هست و باید دید که آیا آلیانس آرنا میتونه در واقع برای اینتر میلان خوشیوم باشه یا نه، یا کلا کشور آلمان برای ایتالیایی‌ها خوشیوم نیستش. و میگم تنها تیم فرانسوی که تونسته قهرمان لیگ قهرمانان بشه مارسیه که جلوی تیم ایتالیایی تونسته اینو به دست بیاره و تو شهر مونیخ. و نکته جالبی که الان بهتون میگم و پشتوریزون هست اینه که ایتالیایی‌ها 3 بار فینالی که توی آلمان برگزار کردن، هر 3 فینال هم عددهای آخرش عددهای فرده، یعنی 1993 1997 و 2015. تیمای ایتالیایی هر بار سال فرد، یعنی سال فرد یعنی چی؟ یعنی 2015 1997 1993 هر بار که سال فرد رسیدن به فینال لیگ قهرمانان و اون در واقع فینال هم توی آلمان برگزار شده باختن بازیاشون رو. و مارسی هم نکته جالب دیگه اینه که مارسی سال 1993 رسیده به فینال و جلوی تیم ایتالیایی بوده. الان هم پاریس سن ژرمن توی سال فرد یعنی 2025 رسیده به فینال و جلوی تیم ایتالیایی توی شهر مونیخ. و اینا رو وقتی کنار هم میذاری به این نتیجه میرسیم که پاریس سن ژرمن احتمالش خیلی زیاده که قهرمان لیگ قهرمانان اروپا بشه. ولی یه نکته جالب دیگه هم بهتون میگم که این نکته خیلی پشیمون‌زونه. این نکته چیه؟ نکته اینه که در واقع اولین فینالی که مارسی در واقع تجربه کرده کی بوده؟ در واقع اولین سالی بوده که در واقع فیفا تصمیم گرفته که جام باشگاه‌های اروپا رو اسمش رو عوض کنه به لیگ قهرمانان اروپا. یعنی اون سالی که فیفا تصمیم گرفته جام باشگاه‌های اروپا رو به لیگ قهرمانان اروپا تغییر نام بده، همون سال اولین سالیه که مارسی در واقع برای اولین بار میره فینال لیگ قهرمانان اروپا و برنده در واقع فینال لیگ قهرمانان اروپا میشه. که جالبش اینه که الان هم ما چی رو داریم؟ در واقع لیگ قهرمانان اروپا با فرمت جدید رو داریم و یه تیم فرانسوی تونسته بیاد فینال لیگ قهرمانان که فرمت جدیده، در واقع تو فرمت جدیدش. و بعد اینکه مارسی در واقع اولین فینالش رو توی فرمت جدید لیگ قهرمانان اروپا اومد به فینال و تونست در واقع اولین قهرمانیش رو به دست بیاره، حالا پاریس سن ژرمن توی فرمت جدید لیگ قهرمانان به فینال رسیده و اونم تو شهر مونیخ جلوی تیم ایتالیایی. توی یک سال فرد مارسی تو 1993 بود، پاریس سن ژرمن 2025. مارسی تو شهر مونیخ بود، پاریس سن ژرمن توی شهر مونیخه. فقط تفاوتش توی در واقع ورزشگاهه، یعنی اون المپیک بود، اینجا آلیانس آرناس. و باید دید که تمام این اطلاعات رو وقتی کنار هم میذاری و با خرافه یه مقدار قاطی میکنی
به این نتیجه میرسه که پاریس سن ژرمن در واقع پیش بینی ما پاریس سن ژرمن در واقع برنده فینال لیگ قهرمانان 2025 میشه و فقط یه نکته مثبتی برای اینتر میلان هست، اونم اینه که اینتر میلان در واقع آلیانس آرنا برای اینتر میلان یه مقدار خوش‌نم‌تر بوده. یعنی شما بازی اخیر رو نگاه می‌کنی برای در واقع اینتر میلان آلیانس آرنا خوش‌نم بوده، ولی همین اطلاعات رو من وقتی کنار هم میذارم و من یه نکته هم هست، از چت جی پی تی هم پرسیدم که در واقع از چت جی پی تی پرسیدم که در واقع برنده فینال لیگ قهرمانان کی میشه. چت جی پی تی گفت که به احتمال خیلی زیاد پاریس سن ژرمن در واقع قهرمان لیگ قهرمانان میشه. از ابر کامپیوتر هم پرسیدن که کدوم تیم قهرمان لیگ قهرمانان میشه و اون هم شانس پی اس جی رو بیشتر دونسته نسبت به اینتر. ولی خب این اطلاعاتی که الان ما دادیم، یعنی این اطلاعات رو شما اگه یه مقدار با حالت خرافه‌گونه نگاه کنی میتونی به این نتیجه برسیم که پاریس سن ژرمن برنده این فینال خواهد بود و میتونه در واقع قهرمان لیگ قهرمانان 2025 بشه و چند تا این فکت خیلی جالب با حالت خرافه‌گونه بررسی کردیم و به این نتیجه رسیدیم که پاریس سن ژرمن قراره قهرمان بشه. که اگه بخوام اینا رو یه مروری با هم بکنیم، خوش‌شمن نبودن فینال لیگ قهرمانان برای ما ایرانی‌ها، خوش‌شمن نبودنش کلا کشور آلمان برای تیم‌های ایتالیایی، اینکه توی سالهای فرد هر تیم ایتالیایی که فینال لیگ قهرمانان رسیده و اون فینال توی آلمان برگزار شده به استثنا باخته. آخرین تیم فرانسوی که در واقع قهرمان لیگ قهرمانان شده مارسی بوده که بعد تغییر نام جام باشگاه اروپا به لیگ قهرمانان اروپا تونسته به فینال بیاد و یه تیم ایتالیایی رو توی شهر مونیخ توی سال فرد زمستان شکست بده و این نکته خیلی جالبه. ما وقتی که هم می‌ذاریم قهرمان لیگ قهرمانان. امیدوارم از این اطلاعاتی که دادم و این حالا فکتا و این اطلاعاتی که دادیم که حالت خرافه‌گونه هم داشت لذت برده باشین. من خودم پیش بینی که بازی خیلی نزدیک میشه. خودم واقعا دوست ندارم پاریس سن ژرمن قهرمان بشه، دوست دارم اینتر میلان به خاطر مهدی طارمی اینتر میلان قهرمان بشه و اینتر میلان در واقع تجربه خیلی بیشتری داره برعکس پی اس جی. تیم منسجم‌تریه. باید ببینیم حالا این اطلاعاتی که ما دادیم بیشتر کپه ترازو به سمت پی اس جی یعنی میشه که پی اس جی قراره قهرمان بشه، ولی من خودم پیش بینی که بازی بسیار نزدیک میشه و احتمالش خیلی زیاده که بازی به وقت اضافه کشیده بشه و باید ببینیم که وقت اضافه دارن چه اتفاقی بیفته. من خودم پیش بینی که احتمالش به وقت اضافه کشیده بشه، ولی حالا این اطلاعات که دادیم یه سری حالت خرافه‌گونه هم داشت که امیدوارم برای شما جذاب بوده باشه و از این ویدیو هم لذت برده باشین. اگه ویدیو خوب بود شما رو خدا بزرگ